خب سلام علیکم، حال شما چطوره؟ وقت شما بخیر. بریم با تحلیل آزمون فیزیک 14 بریم دیگه. کار خاصی نداریم، چیز خاصی هم نباید بگیم، همیشه که نباید اول آزمون رو حرف زد. خب آقا این فیزیک 14 خب چی میگه؟ سوال 21 میگه تمام گزینه‌های زیر درست هستند بجز، یعنی دنبال گزینه غلطیم، تأمین انرژی، تولید مواد و اندازه‌گیری و کنترل کیفی نشان دهنده برخی از قلمروهای الکتروشیمیه. بله کاملا صحیحه. در واکنش میان فلز و نافلز همواره فلز و نافلز به ترتیب نقش کاهنده و اکسنده رو دارن. ما میدونیم که اغلب اینجوری هستن، پس غلطه. الکتروشیمی افزون بر تهیه مواد جدید به کمک انرژی الکتریکی میتواند در راستای اصول شیمی سبز گام بردارد. بله درسته. میتوان با استفاده از دو تیغه از جنس روی و مس و میوه‌ای مثل لیمون نوعی باتری ساخت. بله کاملا درسته. جواب گزینه 2. خب با توجه به شکل زیر کدام موارد از عبارتهای داده شده درست است؟ واکنش داده شده نوعی واکنش اکسایش کاهش به شمار میره. ببین این چیه؟ 2 8 18 2 همون ZN خودمونه، همون تمرین کتابه. اینم اکسیژن دیگه، درسته که اینجا شده ZN دوباره مثبت و او دوباره منفی. اوکی. خب واکنش داده شده نوع اکسایش کاهش به شمار میره. بله دیگه، الکترون از دست داد گرفت، درست. در آرایش الکترونی ماده A 8 الکترون دارای L مساوی 2. L مساوی 2 یعنی D، درسته. L مساوی 2 یعنی D. خب من میدونم ZN میشه 4s2 3d10 داره دیگه، 3d10 4s2 دیگه. اوکی. چرا 8 تا؟ ببین 2s 3s2 3p 6 و 3d10 که شده 18 دیگه، درسته. پس این غلطه، باید میگفت 10 تا الکترون داره. گونه‌های C و D به آرایش الکترونی پایدار گاز نجیب رسیدن. ما میدونیم که ZN آخرین عنصر دسته دی دوره چهارمه. این اصلا دوباره مثبت بشه میشه همین، به همین میرسه. یعنی اینا این 18 شو میبینی همینه. 3s2 3p6 3d10 کجاش آرایش الکترونی گاز نجیب؟ 3d10 اضافه داره، نه و نمیرسه، پس غلطه. D میرسه ولی C نمیرسه. گونه B اکسنده است. B میگه اکسنده، اکسیژن اکسنده است و گونه A کاهنده است. چرا؟ چون داره باعث کاهش B میشه، خودش داره اکسایش پیدا میکنه، پس کاهنده است. کاملا درست. الف و ت صحیح. جواب گزینه 1. یکی از کنم ساده ترین فیزیکایی که تا الان داشتین. کدام موارد از مطالب زیر درباره واکنش موازنه نشده فلان درست است؟ اول از همه بریم موازنهش بکنیم. عرضم به حضور شما که به این میدی 1 2 تا آلومینیوم داری، 2 تا آلومینیوم، 3 تا SO4 داری بهش میدی 3 تا مس داری بهش میدی 3. میگه فلز آلومینیوم نقش کاهنده را دارد. آل شده آل 3 بار مثبت، یعنی اکسایش پیدا کرد. اکسید شد کاهنده، کاهش یافت اکسنده. بله صحیحه، نقش کاهنده رو داره. الف پس درسته. خب بخوایم حالت آزمونی بزنیم. الف مگه درست نشد؟ پس این درسته، این درسته، این رده، اینم رده. الف و ب یکیه، فقط پر رو بررسی میکنی جواب میزنی. میگه به ازای مصرف هر مول آلومینیوم 2 مول الکترون بین گونه اکسنده و کاهنده مبادله میشه. قطعا غلطه. آلومینیوم خودش میشه 3 بار مثبت. چی میگی دادا؟ ببین آلومینیوم یه دونه تبدیل بشه به یون میشه یه دونه آلومینیوم 3 بار مثبت، درسته. پس به هر مول آلومینیوم میشه 3 تا الکترون. توی خود همین واکنش چند تا الکترون مبادله میشه؟ اینو از من نخواستا، ولی من دارم میپرسم. میگم 2 تا آلومینیوم داریم، 2 تا 3 بار مثبت میشه 6 مول الکترون، درسته. پس الان این پ غلطه، پس همون الف و ب گزینه 1 میشه. حالا بریم ب و ت رو بررسی بکنیم دیگه. تحلیل داریم میکنیم. با گذشت زمان از شدت رنگ محلول کاسته میشه. محلول من چه رنگیه؟ من میدونم رنگش آبیه، درسته. کم کم این مثل به خاطر مثل دوباره مثبتیه که اینجا هست و وقتی مس تبدیل میشه به مس جامد، یعنی غلظت یون مس سی دوباره مثبت کم میشه، خب از رنگ محلول هم کاسته میشه. بله درست. سطح انرژی و پایداری فراورده ها میگه بیشتر از واکنش دهنده. نه دیگه، این واکنشی که الان به ما داده، این واکنش در جهت طبیعی انجام میشه، درسته. پس خود به خودیه و واکنش دهنده ها فراورده ها پایدارترن. به این شکل میشه این واکنش دهنده ها، اینم فراورده ها.
اوکی، پایین‌ترن، پایدارترن، سطح انرژی کمتری دارند. پس این گفته فراورده ها سطح انرژیشون بیشتره. غلط. بریم سوال 24. پس از موازنه کدام واکنش ضریب گونه اکسنده بزرگتر است؟ من اول برم همه رو موازنه کنم. آقا اف ای 3 بار مثبت شد 2 بار مثبت. چند تا تغییر کرد؟ یه دونه. پس به کروم بده 1. کروم از 0 رسید به 3، پس به آهن بده 3. اوکی. گزینه دوم، آلومینیوم شد آلومینیوم 3 بار مثبت، 3 تا تغییر کرد. درسته. هیدروژن از 1 شد 0، یه دونه تغییر کرد. به آلومینیوم میدی 1، به این میدی 3. خب نگاه کن. میدی 3. این میشه چند؟ میشه 3 دوم. چون شد 3 دوم همه رو ضرب در 2 میکنی، پس میشه به این شکل. درسته. حالا بعدی AG یه بار مثبت شد، AG یه دونه تغییر کرد، مس میشه 1. CU دوباره مثبت 0 شد، دوباره مثبت 2 تا تغییر کرد، پس به AG میدی 2. جابجایی دیگه کاری نداره. FE 3 بار مثبت شد، 2 بار مثبت، پس به SN میدی 1. درسته. یه دونه تغییر کرد دیگه. این SN 2 تا تغییر کرد، پس به آهن میدی 2. آقا ضریب گونه اکسنده یعنی کسی که کاهش پیدا میکنه. یعنی یه نفر دیگر اکسایش میده، خودش کاهش پیدا میکنه. این شخص میشه اکسنده. خب کیه که خودش داره کاهش پیدا میکنه و ضریب بزرگتری داره؟ اینجا کی اکسنده است؟ این Fe 3 بار مثبت شد 2 بار مثبت. درسته. ضریبش 3. این از یه بار مثبت رسید به 0، ضریبش 6. همین جوابته. بزرگتر خواست دیگه. به همین راحتی. توی بعدی آقا ایجی یه بار مثبت شد 0، ضریبش 2. اف ای 3 بار مثبت شد 4 بار، ببخشید شد 2 بار مثبت، ضریبش 2. اصلا بزرگتر همون هیدروژنه بود دیگه. اوکی. خب کدام مورد درباره واکنش فلان نادرسته؟ بریم ببینیم. میگه تغییر عدد اکسایش هر اتم نیتروژن برابر 5. بریم ببینیم. NH3 عدد اکسایش نیتروژن چند میشه؟ نیتروژن میگیری X، میگی به علاوه 3 تا 1 مساوی است با 0، X مساوی است با -3. حله. نیتروژن اینجا چنده؟ X منهای 2 مساوی است با 0، X مساوی است با -2. از -3 رسید به -2. 1 2 3. از -3 -2 -1 -1 -2. چند تا تغییر کرده؟ خب 5 تا دیگه. اوکی، نیازی نیست همچین چیزی بکشی. -3 تا مثبت رو میفهمی 5 تا دیگه. تغییر عدد اکسایشش میگه -5 هر اتمشا. درسته. هر اتم نیتروژن. چند تا نیتروژن داریم؟ 4 تا داریم دیگه. در واقع بگه کلا چند تا تغییر داشتیم؟ 4 تا 5 تا 20 تا تغییر داشتیم. ولی خب اینجا چون یه دونه گفته هر اتم نیتروژن -5. درست. گزینه دوم میگه اتم‌های نیتروژن توی این واکنش اکسایش یافته‌اند. بله، از -3 رفتن بالا، صعود کردن، رفتن بالا، به عروج رسیدن. درسته؟ درسته. پس گاز اکسیژن به عنوان اکسنده عمل کرده. خب اصلا اکسیژن اکسنده، اصلا اسمش روشه، اصلا به خاطر همین این اسم رو گذاشتم. بله درسته. ولی خب حالا چرا؟ یعنی اون دلیل علمیش و خود مفهوم اکسنده بودن. این اکسیژن مگه عدد اکسایشش 0 نیست؟ میگیم بله. اینجا مگه نشده -2؟ بله. کاهش مگه پیدا نکرد؟ بله. کسی که کاهش پیدا میکنه اکسنده است. اکسید شد کاهنده، کاهش یافت اکسنده. یعنی یه نفر دیگر داره اکسایش میده، چون اکسیژن باعث اکسایش نیتروژن شد، خودش داره کاهش پیدا میکنه. پس درسته. پس قطعا جواب ما میشه گزینه 4. اتم‌های هیدروژن نقش اکسنده. خب مثلا گزینه 3 وقتی درست شد، قطعا یه نفر دیگه نمیتونه بیاد اکسنده باشه که. پس داره میگه اکسیژن اکسنده است، بعد دوباره میگه هیدروژن اکسنده است. یعنی اگه همون اول سوالو دیدی چشت میخورد به گزینه 3 و 4، میدی 2 نفر رو گفته اکسنده، میرفتی فقط بررسی میکردی. اگر این اکسنده بود این غلط بود، اگر این اکسنده بود این غلط بود. حل. سوال 26. با توجه به ساختار زیر، تفاوت عدد اکسایش کربن‌های مشخص شده کدام است و در این ساختار چند عدد اکسایش متمایز برای کربن یافت میشود؟ الان میدونیم. اینجا نکن ببینم ضبط همه چی اوکی دیگه. 1 2 آره همه چی درست. خب اینجا نکن، اینو ببین. عدد اکسایشش چنده؟
این کربن من، اینور به کربن وصله، خب هیچ اتفاقی نمیفته. اینورم به کربن وصله، تو دو تا پیوندش هیچ اتفاقی نمیفته. اینور به یه دونه اکسیژن وصله، یه دونه الکترون از دست میده. این کربن من عدد اکسایشش یه دونه از دست داده، میشه مثبت 1. درسته؟ این چطور؟ این داداش ما این کربنمون یه دونه هیدروژن بهش وصله. خب چون یه دونه هیدروژن وصله، از این هیدروژن میگیره. خب اینور که به کربن وصله هیچی، اینورم به کربن وصله هیچ، یه دونه میگیره. میشه چقدر؟ میشه -1. حالا سوال چی پرسیده از من؟ میگه که تفاوت عدد اکسایش، خب تفاوت -1 و +1 چقدره بچه ها؟ 0 نیستش، 2. تفاوتشون آقا اینا -1 تا +1 تفاوتش چقدره؟ اوکی میشه 2 تا دیگه. حله 2 تا با هم دیگه اختلاف دارن. پس اینو نزن، حواست باشه نگفت مجموع. جمع اگه میکردی آره مثبت 1 با -1 جمعشون میشه 0. خب در این ساختار چند عدد اکسایش متمایز برای کربن یافت میشود؟ بریم نگاه کنیم. چرا زوم اوت کرد؟ گوشیم یه لحظه بچه ها. خب شرمنده پدرجان تماس گرفت، کار واجب بود. SMS داد، دیدم SMS داد نوشت مهم، گفتم دیگه جواب بدم. آقا بریم ادامه. چی گفته بود؟ گفته بود در این ساختار چند عدد اکسایش متمایز برای کربن یافت میشه. بریم دونه دونه کربن ها رو بریم چک بکنیم ببینیم چه جوریه دیگه. این کربن، بذار من یه کوچولو بکنم آبی کنیم. خب آقا این کربن عدد اکسایشش چند میشه؟ ناکن اینور به کربن، این دو تا پیوندم به کربن، 3 تا پیوندش به کربن شد، یه پیوند به کلوره، فون کلور بروم یود کربن هیدروژن. پس کربن در صورت از کلور ضعیف‌تره، قبول داری؟ پس کلور الکترونش رو میگیره، پس این کربن شده -1. این کربن چطور؟ این یه هیدروژن بهش وصله، از یه دونه هیدروژن هم ما میدونیم کربن الکترون میگیره، پس -1. اینجا هم یه هیدروژن وصله، -1. دیگه نیازی نیست اینو بررسی کنی. یعنی تو اگر یه همچین چیزی رو اومدی بررسی کردی که میدونی یه هیدروژن داره، میدونی -1 دیگه. خب ببین اینو دیگه، این و عرضم به حضور شما این یه دونه، همشون یه چیزن دیگه، قبول داری؟ اینایی که مشخص کردم همشون عدد اکسایششون یه چیز میشه، چون همشون کربن هایی هستن که به یک هیدروژن وصلن. پس دیگه بررسی نمیکنی، دونه دونه نباید بری بررسی کنی که. الان قبول داری که این یه دونه‌ای که به یه دونه کلور وصل بود با این یه دونه یه چیز بود؟ آره اینم با همون یه چیز دیگه. اینجا هم که بررسی کردیم این همون بود، هیچی. اینم که به یه دونه کلور وصله، بازم پس هیچی. یعنی ببین یه مدل اینی بود که به کلور وصل بود که 3 تا داشتیم، درسته؟ 3 تا اینجا بود، پس یه مدل این شد. اینجوری بنویسم A مثلا. یه مدل این شد. یه مدل اونایی بودن که هیدروژن فقط یه دونه داشتن، مثل اینایی که قرمز کردم، شده بیا قرمزن دیگه. اوکی بریم مثلا یه دونه رو صورتی کنیم. این یه دونه‌ای که به اکسیژن وصل هستش اینور، به یه دونه اکسیژن، یعنی این و این به یه دونه اکسیژن وصلن. قبول داری؟ قبول داری اینم به یه دونه اکسیژن فقط وصله، درسته؟ پس این 3 نفرم با هم دیگه میشن مورد بعدی من. دیگه کربن دارم، اینجا کربن ندارم، هیچی ندارم. 3 مدل شد دیگه، درسته؟ جواب گزینه 3. همین به هم راحتی، به هم خوشمزگی. اوکی حالا نگاه کن، اینایی که من حساب کردم 3 مدل، آره 3 چیز مختلف وصل بود، ولی نگاه کن این کربن من به کلور وصل بود شد -1. خب پس اینی که به کلور وصل بود با چنگی نشون داده بودیم، با ارزم به حضور شما سبز نشون داده بودیم دیگه، درسته؟ اینی که با سبز نشون دادیم شده بود -1. اینی که به اکسیژن وصل هستش، این یکی ببخشید این یکی -1. اینی که به اکسیژن وصل هستش، خب اینم مگه یه دونه از دست نمیده، اینم -1. و اونی که به هیدروژن وصله چیه؟ -1 دیگه، درسته؟ خب پس من چند مدل عدد اکسایش متفاوت دارم؟ 2 مدل. اوکی یعنی -1 دارم و -1. هیچ عدد دیگه ای نمیتونی پیدا کنی، یعنی هیچ کربنی پیدا نمیکنی که بجز این 2 حالت
مثبت 1 و منفی 1 باشه. پس جواب میشه گزینه 3. حله؟ خب بریم سوال 27. اگه با قرار گرفتن فلز A در محلول حاوی B دوباره مثبت. آقا A ZN من بود. هر چی بهت دادن به همون ZNCU تبدیل کن سریع. A شبیه همون ZN، B همون CU دوباره مثبت دیگه. تو ذهنت اینجوری فرض کن. خب نمیگم لزوما اینا، هم تو تعمیم بده به این، بگو اینه. چه فرق؟ واکنش خود به خودی انجام میشه. کدام نتیجه گیری الزاما درست نیست؟ همچین واکنش انجام میشه. میگه A دوباره مثبت نسبت به B دوباره مثبت اکسنده ضعیف‌تریه. ببین قبول داری الان این A میشه ZN من، ببین اینجوری برات بنویسم، واکنش اینه دیگه، A به علاوه B دوباره مثبت داده A دوباره مثبت به علاوه B، یعنی عملا همچین چیزی دارم، ZN به علاوه CU دوباره مثبت داده ZN دوباره مثبت به علاوه CU. درسته؟ قبول داری من میگفتم ZN از CU کاهنده تره؟ میگفتی بله. میگم بعد میگفتیم آقا CU دوباره مثبت اکسنده تر از ZN دوباره مثبته نسبت به این اکسنده تر، پس B دوباره مثبت نسبت به A دوباره مثبت اکسنده تره. این ببین B دوباره مثبت اکسنده قوی تر از A دوباره مثبت، این گفت A دوباره مثبت نسبت به B دوباره مثبت اکسنده ضعیف تریه. بله درست، کاملا درست. کاهندگی چی؟ بعدی اومده کاهندگی بررسی. ببین من میگفتیم ZN از CU کاهنده تره، پس A از B کاهنده تره. نوشته B نسبت به A کاهنده ضعیف تریه. بله A کاهنده قوی تری میشه. خب دوتای اول درست. A و B به ترتیب میتونن فلزای فلان باشن. B و A نکن B اینه CU میتونه باشه. خب A گفته میتونه ZN باشه. خب درست. جواب گزینه 4 رو هوا میزنید. درسته؟ B با HCl واکنش نمیده. ببین نگاه کن، گفتم مثال میتونیم بگیم آره CU با HCl واکنش نمیده. خب مس با HCl واکنش نمیده. خب اما لزوما مگه مسه؟ من گفتم تو ذهنت میتونی مثال بزنی مس، خب ولی در مورد واکنش با یه چیز خاص که میشه B میتونه یه چیزی باشه که واکنش هم بده با HCl. درسته؟ یعنی مثلا این باشه ZN، این یکی باشه آهن، این باشه Fe دوباره مثبت داده Fe. خب این میتونه همچین چیزی هم باشه. پس بعد آهن هم که با HCl واکنش میده، چیزای مختلفی میتونه بی باشه دیگه. این گفته الزاما درست نیست. خب ببین درست نیست، میتونه درست باشه میتونه غلط باشه، پس الزاما درست نیست. توی واکنش سوختن فلز منیزیم گونه‌های اکسایش یافته و کاهنده به ترتیب از راست به چپ کدامن؟ ببین Mg به علاوه O2 عرضم به حضور شما میدهد MgO. گونه اکسایش یافته، کی اکسایش یافت؟ خب Mg اکسایش یافت دیگه. درسته؟ پس بخش اول میشه Mg، پس این رد. و گونه کاهنده کیه؟ خب اینه دیگه، Mg مگه کاهنده نیست؟ خب بله اکسایش یافته کاهنده Mg. سوال کنکور بود. اشتباه نکنم همین 404 هم بود. خیلی سوال ساده بود. آقا کنکور مگه همچین سوال میاد؟ بله از دستشون در میاد. فکر نکن کنکور همیشه سوالاش همینه. همیشه هم سخت نیست، همیشه هم ساده نیست. یه چیز استاندارد متوسطیه. و جالب یه سری میگن نه امسال کنکور استاندارد نبوده فلان اینا. یه بزرگواری یه جمله خیلی قشنگی میگفتش آقا میان مردم میگن کنکور استاندارد نبود، یعنی چی؟ استاندارد کنکوره. کنکور هر تغییر بکنه، سخت باشه آسون باشه، اون استاندارد میشه اون سال دیگه. خب چون ما همه چیزو باید با کنکور بسنجیم دیگه. کنکوره که آزمون اصلی است دیگه. کنکور استاندارد نبود دیگه خیلی منطقی نیست دیگه. اوکی. پس گونه‌ای که اکسایش یافت کی بود؟ Mg. گونه‌ای که کاهنده است که خب اکسید شد کاهنده، دقیقاً هر دوش میشه منیزیم. بریم سوال بعدی 29. چه تعداد از عبارت‌های زیر درست است؟ تغییر عدد اکسایش اتم کربن توی سوختن کامل متان 8 واحده. متان CH4 به علاوه O2 میدهد کربن دی اکسید به علاوه H2O. درسته؟ اصلا مهم نیست عدد اکسایش کربن چنده اینجا. X به علاوه 4 مساوی است با 0. X مساوی است با -4. اینجا
x منهای 4 مساوی است با 0 x مساوی است با مثبت 4 x کربن تو از منفی 4 موازنم بکنی 1 میشه دیگه این دوتا اوکی. کربنت از منفی 4 پاشد اومد روی مثبت 4 چند تا تغییر کرد 8 تا. جواب پس این گفته چند تا این گفته 8 تا دیگه پس درست. اغلب فلزات تو واکنش با نافلزها الکترون از دست میدن کاهش نه دیگه اکسایش میکنه. کسی که الکترون از دست میده اکسایش پیدا میکنه. پس جمله غلطیه. میگه واکنش فلان از نوع اکسایش کاهش هست. آقا کا یه بار مثبت هیچ اینا که تغییر کا که یه بار مثبت تغییر نمیکنه. او و هاش او منفی 2 هیدروژن هم که مثبت 1 تغییر نکرده تو هر ترکیب باشه همین حالت دیگه. تنها کسی که میتواند تغییر بکند کرومه. خب یه دونه کروم چطور اکسایش پیدا کنه تنهایی یا کاهش پیدا کنه؟ مگه میشه یه نفر فقط اکسایش توی یه واکنش داشته باشه؟ نه دیگه. نیم واکنش اگر بود داره میتونی نیم واکنش اکسایش، ولی واکنش هم باید اکسایش توش باشه هم کاهش. ببین اکسایش کاهش واکنشن نیم واکنشن که همزمان اتفاق میافتن. یعنی اینجوری نیست این اکسایش پیدا کنه خب هیچی، نه امکان نداره. یه نفر اگر اکسایش پیدا میکنه همون لحظه یه نفر کاهش باید پیدا کنه. یعنی چون این الکترونشو میده به این اکسایش این کاهش، این الکترونشو نمیتونه بندازه تو هوا که اوکی. پس این جمله غلطیه. توی واکنش فلان مجموعاً 12 مول الکترون مبادله میشود. بریم نگاه کنیم. آهن دارم Fe عدد اکسایشش 0 این بار شده Fe 3 بار مثبت. چند تا ببین هر آهن 3 تا الکترون از دست داد. چند تا آهن دارم 4 تا 4 تا 3 تا 12 تا الکترون از دست داده. آقا از اون ور مثلا اکسیژن من چند تا الکترون گرفته؟ قطعا 12 تا. چرا از کجا میدونی؟ وقتی 12 همین الان گفتم نمیشه یکی الکترون از دست بده رو هوا بندازید. اگر 12 تا از دست داده پس یه نفر 12 تا گرفته. پس این جمله درستیه. نیم واکنش‌های اکسایش و کاهش به طور همزمان روی میده. همین جمله تازه گفتم باید از لحاظ جرم و بار الکتریکی موازن باشن. این کاملا جمله درستیه. یعنی به عنوان نکته بلد باشین بچه‌ها. چند مورد درست؟ 3 مورد درست. گزینه 3. سوال سی چه تعداد از واکنش‌های زیر از نوع اکسایش کاهش هست؟ آقا کربن دی اکسید آب داده H2CO3. بریم نگاه کنیم. اینجا نگاه کن. کربن که چنده اینجا؟ وایس. اکسیژن که منفی 2 درسته کنار کربن. اکسیژن منفی 2 درسته. اکسیژن باز کنار کربن منفی 2 درسته میگی بله. هیدروژن هم که مثبته که تنها کسی که میتواند تغییر بکند کربن. خب کربن به تنهایی نمیتونه هم اکسایش پیدا کنه هم کاهش. پس این نیست. بعدی آقا سدیم یه بار مثبت این کسا یون هیچ تغییر نکرد. اکسیژن هم که منفی 2 منفی 2 منفی 2 هیدروژن هم مثبت 1 پس این عدد اکسایش از نوع اکسایش کاهش نیست. آقا کا یه بار مثبت تغییر نمیکنه. اکسیژن منفی 2 تغییر نکرده. ببین اکسیژن همه جا منفی 2 نیست باید ترکیبو بشناسی. الان چون H2O یا مثلا این OH منفی OH منفی یون هیدروکسید او کنار هیدروژن مثلا این مدل منفی 2 خب. ولی من سر کلاس گفتم که H2O2 هیدروژن پروکسید اینجا عدد اکسایش اکسیژن مثلا منفی 1. اینو بشناسی درست باید بشناسی دیگه یه سری ترکیب ها رو. ولی اکسیژن و هیدروژن خب کنار هم دیگه تو H2O دیگه همیشه همینه یا OH منفی. مثلا اکسیژن کنار S کنار چیزای دیگه بیاد اینجوری همیشه منفی 2 دیگه مگه اینکه کنار F بیاد که بشه مثبت 1 اوکی. ببخشید کنار F بیاد بشه مثبت 2 حله. آقا اینم که اکسیژن کنار S تنها کسی که باقی میمونه کیه اینجا این S هست که مثلا ما معمولا تغییر میکنه دیگه. خب یه دونه S تنها که نمیتونه تغییر کنه. بعد اصلا شما دقت بکنید SO4 دوباره منفی سولفاته. اینم سولفات همون مونده اصلا تغییری نکرد. بس این مورد هم نیست. مورد بعدی رو بریم نگاه کنیم. آقا این که اصلا همین سوختن متانی که اینجا تازه گفتیم 4 تا تغییر کرده دیگه. کربنت از منفی 4 رسید به مثبت 4. آقا اکسیژن چطور؟ اکسیژن اینجا 0 بود توی این دو تا اومده رسیده به منفی 2. پس اکسیژن کاهش و کربن اکسایش پیدا کرده. درسته؟ حله تموم شده رفت. کربن گفتم چند تا از اکسایشش زیاد شد 8 تا. اکسیژن چطور؟ چند تا اکسیژن داری؟ 2 تا 4 تا اکسیژن. هر اکسیژن شده منفی 2 4 تا 2 تا منفی 8 مثبت 8 و منفی 8 دقیقاً عدد اکسایش. پس واکنش از نوع اکسایش کاهش هست. نیاز نبود همه رو بررسی کنیم. فقط یه دونه همون کربن هم ما دیدیم که تغییر کرده. میتونستی بگی آقا یه نکته راحت‌تر هرگاه در هر واکنشی شما یک عنصر آزاد ببینی قطعاً آن واکنش از نوع اکسایش کاهش هست. جواب گزینه یه مورد دیگه. یک مورد جز چیز هست.
31 چند مورد از عبارت‌های مطرح شده جمله زیر را به درستی تکمیل می‌کند. در هر واکنش شیمیایی از نوع اکسایش‌کاهش همواره برخی از کاتیون‌های فلزی که قدرت کاهندگی بیشتری دارند به اتم‌های فلزی کاهش می‌یابند. چی میگی؟ آقا کاتیون فلزی مثلا Zn شده Zn دوباره مثبت کاتیون فلزیه مثلا دیگه، خب که قدرت کاهندگی بیشتری داره. یعنی چی؟ مثلا Zn کاتیون های فلز ببخشید یه ذره بد خوندم، کاتیون های فلزی که قدرت کاهندگی بیشتری داره به اتم های فلزی کاهش پیدا میکنه. واسه چی؟ کسی که قدرت کاهندگی بیشتری داره بیشتر دوست داره اکسایش پیدا کنه. خود اتمش دوست داره تبدیل بشه به کاتیون، نه اینکه کاتیونش دوست داره تبدیل بشه به مثلا خنثی. بعدش هم توی اکسایشگاهش همیشه مگه فلز هست؟ اصلا اینا مگه واکنش اکسایشگاهش نیست؟ مگه اصلا فلز داری؟ اصلا ببین تو وقتی دیدی در هر واکنش شیمیایی از نوع اکسایشگاهش گفته همواره اصلا فلز آورده غلط. اوکی این تو ذهنت باشه. اصلا هر واکنش اکسایشگاهش همواره فلز، اینا رو ببینی کنار هم دیگه اصلا کلا غلط. همواره گونه‌های اکسنده و کاهنده دو تا عنصر متفاوتن؟ نه خیر، میتونه یه دونه فقط مثلا نیتروژن باشه که بازم ما مثالش رو زده بودیم که واکنشش این بود دیگه، NO2 به علاوه H2O داده بود ارزم به حضورتون HNO3 به علاوه NO. اینجا فقط نیتروژن عدد اکسایشش تغییر کرد، اینجا بوده -4، اینجا ارزم به حضور شما بوده -5 و اینجا هم بوده -2. یه دونه نیتروژن هم اکسایش پیدا کرد هم کاهش. اوکی خب پس لزوما دو عنصر متفاوت نیستن، میتونه یه عنصر هم باشه. افزودن کجاست؟ افزون بر داد و ستد الکترون انرژی نیز آزاد می شود. ببین هر واکنش اکسایش کاهش لزوما انرژی آزاد نمیشه. همه واکنش های اکسایش کاهش که خود به خودی نیستن که انرژی آزاد کنن گرماده باشن. ببین همه واکنش های اکسایش کاهشی که خود به خودی انجام میشن آره انرژی آزاد میکنن گرمادن، اما همشون خود به خودی نیستن. ما حتی جلوتر هم مثال هایی میخونیم که ببین یه سریا رو میای برعکسش انجام میدی، یعنی انرژی از بیرون وارد میکنی، خب واکنش گرماگیره، انرژی وارد میکنی یه واکنشی در خلاف جهت طبیعی خودش انجام میشه، پس لزوما در جهت طبیعی انجام نمیشه. اوکی پس این هم غلطه. همیشه انرژی آزاد نمیکنن دیگه. تیغ و محلول مثلا ما میذاشتیم واکنش انجام میشد، آره میگفتیم چون خود به خودیه بله آزاد میکنه، اما همیشه این نیست. حداقل یکی از اجزای شرکت کننده در واکنش ترکیب ایونی. خب بازم همین مثال، این مثال هرچی اوکی. همیشه که میگم مثلا ترکیب ایونی نیست، ما گاهی اصلا فقط مولکول داریم. اوکی پس این هم غلطه. چند مورد گفت درست و هیچ درست نبود، 0. سوال 32 چه تعداد از موارد زیر درسته؟ میگه با توجه به واکنش ترمیت دیگه تمام شد، رسیدیم به فصل 1 11 2 12 هم سوال خوشگل. با توجه به واکنش ترمیت نقطه ذوب آهن از آلومینیوم اکسید بیشتر است. خیلی‌ها میگن چه ربطی به نقطه ذوب داره؟ مگه تو واکنش ترمیت آهن مذاب تولید نمیشد؟ تو واکنش ترمیت آلومینیوم همچنان جامد میمون، پس نقطه ذوب آهن کمتر از آلومینیومه که زودتر به ذوب شد دیگه، به مایع تبدیل شد. اوکی مثلا فکر کن دما رسید به 500 آهن ذوب شد، خب ولی آلومینیوم مثلا نقطه ذوبش هست 800 هنوز جامد میمونه دیگه، درسته؟ مثال زدم عددشو. ولی نقطه ذوب آهن از آلومینیوم اکسید میفهمیم که کمتره دیگه، آلومینیوم نوشتم آلومینیوم اکسید Al2O3 چون Al2O3 به صورت جامد مونده بود دیگه. اوکی پس کمتره، این غلط. واکنش حوازی تخمیر گلوکوز به صورت فلان، نه دیگه ما داریم میبینیم اکسیژن نیست اصلا تو واکنش نده، پس واکنش بی حوازیه. روش استفاده از گیاهان برای استخراج یکی از عناصری که آرایش الکترونیش از قاعده آفبا پیروی نمیکنه به صرفه است. یکی از عناصری که آرایش الکترونیش از قاعده آفبا پیروی نمیکنه که استفاده گیاهان به صرفه بود، مس مگه نبود؟ مس، فلز مس دیگه. اوکی مس و طلا گفته بودیم دیگه، که گفته بودیم روی و نیکل مقرون به صرفه نیست، اما مس و طلا به صرفه بود و به صرفه هست. خب پس آرایش الکترونیش هم که از قاعده آفبا پیروی نمیکنه، پس کاملا درسته این جمله.
بعدی در استخراج 100 کیلو آهن تقریبا 300 کیلو منابع معدنی استفاده میشه. اکثر بچه‌ها اینو غلط زدن. خیلی حال کردم. این درسته. بچه میگه آقا متن کتابه یعنی چی؟ تو کتاب اومده گفته اگر ما 1000 کیلو آهن بخوایم تولید بکنیم باید 2000 کیلو سنگ معدن آهن و 1000 کیلو منابع معدنی دیگر مصرف کنیم. درسته؟ اینا باید واکنش بدن. درسته؟ مگه درست نیست؟ 1000 کیلو بود منابع معدنی. آقا ببین 2000 کیلو سنگ معدن و 1000 کیلو منابع معدنی دیگه. یعنی چی؟ یعنی منبع معدنیه، یه منابع معدنی حساب میشه و 1000 کیلو هم منابع معدنی دیگه. پس اینم هست سنگ معدنی دیگه، مواد معدنی حساب میشه. درسته؟ پس 2000 کیلو و 1000 کیلو، برای 1000 کیلو آهن ما باید 3000 کیلو کلا ماده معدنی داشته باشیم. حالا این باز یه کوچولو اومد تغییرم داد، گفته 100 کیلو باید 300 کیلو داشته باشیم. اوکی؟ خیلی خوشگلا. همینه دیگه. میگم شیمی میاد مفهوم رو تو باید بلد باشی. شیمی میاد تغییر میده، اون جمله بندی رو تغییر میده، تو باید بفهمیش. تو باید ببین چی جوری بگم، تفکر قشنگی دارن کلا طراح شیمی، حال میکنم باشون. اینجام که دمشون گرم. چی جوری از مثلا متن نگاه کن خدایی چی اومده ازش سوال در آورده. خیلی به نظرم ذهن خلاقی میخواد. دمشون گرم. آفرین. جوابش میشه گزینه 2. حله؟ فهمیدین چی شد دیگه. اینجوری باید به مطلب نگاه بکنی. و ببین کسایی که صرفا حفظ میکنن 100 کیلو 1000 کیلو 200 کیلو 2000 کیلو نمیدونم فلان، غلط میزنن. تو دیوار نباید حفظ کنی، باید مطلب رو بفهمی. منابع معدنی دیگه 2000 کیلو 1000 کیلو. خب این چی گفت؟ سوالو قشنگ بخون. در استخراج 100 کیلو آهن تقریبا 300 کیلو منابع معدنی. خب 200 کیلو که فلان میشه، سنگ معدن میشه، اونها ماده معدنی هست. بله، تیکه تیکه باید تحلیل کنی. اونم 1000 کیلو اینجوری. خب همه عبارتهای زیر به مطلب نادرستی اشاره میکنه بجز، یعنی کی درست؟ ستونهای سولفیدی و کوله‌های غنی از منگنز از منابع با ارزش کف اقیانوسن. بله کاملا. عبارت ببین یعنی درست‌تر خواست دیگه. اینجا اینجوری داد. رد عبارت اول داره، اینا همه رو داره. بعد ببین عرضم به حضور شما که هیچی دیگه باید بررسی کنی. 2 3 اینا بررسی کنی. غلظت همه گونه‌های فلزی مخصوصاً فلزات واسطه در کف اقیانوس نسبت به ذخایر زمینی. نه همه، نه بیشتر. غلظت بیشتر گونه‌های فلزی. من توی چیزم براتون بیارم تو کتاب دقیقاً بهتون نشون بدم. این از این. ببین غلظت بیشتر گونه‌های فلزی موجود در کف اقیانوس نسبت به ذخایر زمینی دیگه بیشتره دیگه. اوکی؟ پس بلد باشین. توی جزوه ما این بیشتره تایپ نشده. برین اونو درست کنین. یعنی ببینید میتونستین یعنی بگین غلطه. خب غلظت همه گونه‌های فلزی قطعاً بیشتر نیست. خب اصلا امکان نداره. ولی بیشترش باید باشه دیگه. اون تو جزوه هم چون تایپ نشده اونجا رو درست کنین، حتما داشته باشین. و کسی هم اگر جزوهش اون بخشش درست شده نباشه میفهم تحلیل رو ندیده. خب فلزها منابعی تجدید ناپذیرند. بله درسته. بازیافتشون در مقایسه با استخراجشون از سنگ معدن سبب مرگ گونه‌های زیستی کمتری میشه. بله بازیافت سبب مرگ گونه‌های زیستی کمتری میشه. درست. خب تا اینجا اول و سوم اوکی. ببین در واقع دومی که بررسی کردی نیاز به سومی نبود. اوکی دومی که بررسی کردی غلط شد، این رد میشه. بین 3 و 4 فقط باید گزینه 4 رو بررسی می‌کردی دیگه. اوکی 3 که قطعا درست بود. حالا ما تحلیل داریم می‌کنیم دارم بهت میگم. توی استخراج فلز تنها درصد کمی از سنگ معدن به فلز، دانش آموز تا اینجا رو میخونه میزنه. درست. ببین تنها درصد کمی از سنگ معدن به فلز تبدیل نمی‌شود. میگه تنها درصد کمی از سنگ معدن به فلز تبدیل نمیشه، یعنی درصد زیادیش تبدیل میشه. در صورتی که متن کتاب میگه
درصد کمی از سنگ معدن فلز تبدیل می شود به فلز تبدیل میشه. اوکی، پس این جمله غلطیه. این جواب میشه 2 مورد، گزینه 1 و 3. اوکی، عبارتهای اول و سوم دقت کنید ایناش. در استخراج فلز تنها درصد کمی از سنگ معدن به فلز تبدیل می شود. اینجوری باید بلد باشی مطلب رو. خب بریم سوال 34. کدام گزینه نادرسته؟ حدود نیمی از نفت خامی که از چاهای نفت بیرون کشیده میشه به عنوان سوخت توی وسایل نقلیه کاربرد داره. بله کاملا درست. کمتر از 10% از نفت خام مصرفی در دنیا برای تولید الیاف و پارچه و شوینده و مواد آرایشی بداشی به کار میره. بله بازم درست. ترکیبای شناخته شده از اولین عنصر گروه 14 از مجموع ترکیبای شناخته شده از دیگر عنصرهای جدول دوره‌ای بیشتره. بله اولین عنصر گروه 14 میشه همون کربن دیگه، درسته؟ خب تعداد ترکیبایی که کربن داره میلیون هاست بچه‌ها، خیلی چندین میلیونه. اوکی، متن کتاب باز هم کجا رفتیم؟ کجا اومدم؟ آلکانی که هست ارزم بزرگ اینجاست. اینه. بتوانند میلیون ها ترکیب تشکیل دهند. ببین اتم‌های کربن میلیون ها ترکیب تشکیل میده، خیلی زیاده. پس اوکی. و از بقیه هم گفته دیگه، این جمله هم جمله کتابی که از بقیه بیشتره. اینها ترکیب شناخته شده از اتم کربن از مجموع ترکیب شناخته شده از بقیه عناصر جدول دوره‌ای بیشتره. هیدروژن سیانید یعنی HCN همانند اتین، یعنی ارزم به حضور شما اتین اینه C2H2. اوکی، دارای پیوند سه‌گانه میان اتم‌های کربونه. اتین میان اتم‌های کربن داره ولی HCN بین کربن و نیتروژنه. پس غلطه این جمله. حله؟ اوکی. آقا اتین شما گفتی آلکان هاست فقط، اتین چرا آوردی؟ اتین مال جلوتر فلانه. بی اینجا بابا، بی اینجا. غرغر نکن. این کیه؟ این کیه؟ این اصلا آلکان ها هنوز شروع نشد. آلکان ها اینجا شروع میشه. اصلا مال قبل حتی آلکان هست. دقیقا مال این بخش کربن هست. اوکی؟ پس باید بلد باشی. اینجوریه. چه تعداد از عبارت‌های زیر در مورد عنصر کربن درسته؟ میگه برای رسیدن به آرایش 8 تایی پایدار میتواند 4 پیوند کوالنسی با 2 تا 3 تا یا 4 تا اتم دیگه تشکیل بده. درسته دیگه. چی میخوای بگی؟ درست. توی هیدروکربن ها همه اتم ها با به اشتراک گذاشتن الکترون های لایه ظرفیت خود به آرایش 8 تایی. نه، ما میدونیم کربن بله به 8 تایی میرسه، اما هیدروژن به آرایش 2 تایی میرسه. پس به خاطر هیدروژن این جمله غلط میشه. دومین عضو از عناصر دسته پی. عناصر دسته پی از عدد اتمی چند شروع میشه؟ 5. درسته؟ 5. دومین عضوش میشه عدد اتمی 6. همون کربن 6 رو میگه. اولین عنصر دوره گروه 14 همون کربن رو داره میگه. در بیرونی ترین زیرلایه خود که میشه ارزم بزرگ شما 2p2. مگه دومین عنصر پی نیست؟ پس p2 دیگه. 4 تا الکترون نداره که غلط. تو ساختار ترکیباتی مثل آنزیما، چربی‌ها، آمینو اسیدها، پروتئین، کربوهیدرات اینا یافت میشه. ولی درست. خیلی این آزمون ساده بود. یعنی مثلا نسبت به آزمون قبلی ما بیای نگاه کنی اصلا انگار کلا یا آزمون دیگه است اصلا انگار. یعنی هیچی مثلا خیلی ساده بود. با توجه به شکل‌های مقابل چند مورد از عبارت‌های بیان شده صحیحه؟ خب آقا A دارم، B دارم. خب این نشون دهنده گرانروی بیشتره، قطره بزرگتریه، کلفتره، سنگین‌تره، گرانرویش بیشتره. پس تعداد کربن‌هاش بیشتره. درسته؟ کربنش بیشتره. نقطه جوش آلکان B بیشتر از آلکان A. ما میدونیم با افزایش تعداد کربن نقطه جوش افزایش. شمار پیوندهای CH در آلکان A کمتر از آلکان B. خب هرچی کربن بیشتر هیدروژنش هم بیشتره. درسته؟ این یکی که کربنش بیشتره هیدروژن بیشتری هم داره دیگه. درسته؟ مثلا این هست C20 مثلا این هست C10. خب هیدروژن این مثلا میشه 22 این یکی چیز ببخشید 42 این یکی میشه 22. هیدروژنش بیشتر. خب قبول هر هیدروژن یه پیوند داره با کربن دیگه. مثلا هر هیدروژن به ازای هر یه دونه هیدروژن یک پیوند CH داریم. پس وقتی میگه پیوندهای CH توش فلان هم کربن در نظر بگیرن. تعداد هیدروژن کربن همون نسبتشون همه با هم دیگه مستقیمه. توی A کمتره دیگه. بله درست.
میگه اگه آلکان B 11 تا اتم کربن داشته باشه، آلکان A ببین من نمیخوام اونجا نگاه کنم، حد اکثر میتونه 10 تا کربن داشته باشه. درسته؟ حد ببین این اگه 11 باشه این قطعا باید ازش کمتر باشه. پس حد اکثر ترین حالت بیشترین حالت میتونه 10 تا کربن باشه. گفته حداقل داره 12 تا کربن. چی میگی بابا؟ اشتباهه دیگه. اوکی؟ حد اکثر میتونه 10 تا داشته باشه. نیروی بین مولکولی و گرانروی آلکان B میگه بیشتر از آلکان A. اصلا قیافه شکل، اصلا این شکلی که داریم همینو داره به من نشون میده. میگه گرانروی B بیشتر از A. بله. 3 مورد صحیح. جواب گزینه 3. سوال 37. نام کدام آلکان زیر بر اساس قواعد آیوپاک درست نوشته شده و در ساختار این ترکیب چند جفت الکترون پیوندی وجود دارد؟ بریم بررسی کنیم. آقا 3 اتیل، 3 و 7 دیمتیل اوکتان. خب ببین اولین چیزی که نگاه میکنی، این اوکتان است. 8 تا کربن میگم داره. اوکی، همینجوری میاد 8 تا کربن. میگم از این ور که شمردی 1 2 رو 3 گفتی اتیله، اومدی گفتی رو 3 یه متیل هم دارم، رو 7 هم گفتی متیل دارم. میگم غلط کردی. اگر میخواستی شماره گذاری کنی بعد از این ور شماره گذاری میکردی، چون 7 یعنی از اون ور رو 2، یعنی تو رو 2 یه شاخه داشتی اما اومدی از این ور شماره گذاری کردی و رو 3 شاخه داشتی. پس از اون ور بعد شماره گذاری میشد. درسته که میشد 6 اتیل 2 6 دیمتیل اوکتان. پس این گزینه رده. 3 اتیل این هم همینه دیگه. خب پس این گزینه درسته. نیاز به بررسی هم دیگه نداره. اصلا چیشو بیام بررسی کنم، بیام بکشم بگم درسته دیگه. اوکتان 6 اتیل 2 6 دیمتیل اصلا همونه. اصلا هیچ همون اومده اینجوری نوشت. اوکی، یعنی یه مدل درستش نوشته یه مدل غلطش نوشته، همون یه ساختاره اصلا. خب بعد چی اومده گفته؟ گفته که در ساختار این ترکیب چند جفت الکترون پیوندی وجود داره. خوشگل شد. جفت پیوندی گفتیم چطور حساب میشه؟ اول اصلا تو فرمول مادت رو باید داشته باشی دیگه. مگه این نیست اسمش؟ میگیم بله. خب اوکتان یعنی 8 تا کربن اینجا. 2 تا متیل داره، 2 تا کربن. یه دونه اتیل داره، 2 تا کربن. 8 تا 2 2 میشه فرمول مولکولی میشه C12 H 2N به علاوه 2 26. آقا چند تا جفت الکترون پیوندی داره؟ داداش چند مدل بهت میگم. یه مدل اینه که آقا به ازای هر هیدروژن یه پیوند CH داری، یعنی یه جفت الکترون پیوندی دیگه. پس 26 تا پیوند اینجا داری. هر چند تا کربن داشته باشی خب یه دونه کمترش پیونده، یعنی 4 تا کربن داری 3 تا پیوند داری. 12 تا کربن داری 11 تا پیوند داری. میشه 30 و ارزم به حضورت 7 تا. جواب گزینه 4. اوکی. یا میگه آقا من با 3n به علاوه 1 حفظم. خب با 3n به علاوه 1 حفظ باش. جای n بذار 12، 3 تا 12 تا 36 به علاوه 1 میشه 37. یکی میگه آقا من اینجوری حفظم که میگم 12 تا که کربن دارم. لهجه تهرانی چی میگه؟ 12 تا کربن دارم. ضرب در 4 میکنم تعداد پیوندایی که تشکیل میده به علاوه 26 تا هیدروژن دارم که ضرب در 1 میکنم. هر هیدروژن یه پیوند تشکیل میده. هر چی شد تقسیم بر 2، چون عملا دارم 2 بار هر پیوند رو حساب میکنم. 48 به علاوه 26 20 ارزم به حضور شما میشه چی میشد؟ چی بود؟ 48 تا 26 60 میشه 74. 74 دوم میشه بازم 37. اوکی. این از همه طولانی‌تر و مزخرف‌تر. من خودم خیلی باحال حال نمی‌کنم. اینو برای ترکیبات دیگه استفاده کن ترجیحاً. برای آلکام این بالاتر از همه. بریم بعدی. نام ترکیب زیر چیه؟ بریم اول اسمش رو بگیم بقیه‌اش بعدش بخونیم. این میشه ژیپس. اینورم باید اینوری بیایم دیگه. اینوری نری یه وقت. این تا اینجا که اومدی، خب تا اینجا که اومدی یه دونه کربن، اینور 2 تا کربن. خب شماره گذاری 1 2 3 رو سومی 2 تا متیل، 1 2 3 رو سومی یه متیل. پس از همین سمته 1 2 3 4 5 6 7 8 9. خب عرضم به حضور شما که اصلی میگه 6 اتیل. خب همینجا هیچ تموم شد رد. 6 اتیل یعنی اون گزینه اومده شماره گذاری رو از سمت اشتباه کرده دیگه. اوکی. بقیه‌اش هم نمیخواد بخونی، میخوای بخون ببین درست. 6 اتیل رسیده دیگه تمام. بعد چی میگه؟ میگه اگه به جای تمام اتم های هیدروژن
در بوتان گروه متیل قرار داده شود. دانش آموز تازه کار چی کار میکنه؟ چیز این بوتانه، میگه این بوتانه، میگه اینا باید همشون هیدروژن باشه، درسته؟ میاد همه رو کربن اینجوری میشه میذاره. دانش آموز تازه کاره. بچه‌ای که الان اینجوری حل کردن اوکی، ما اینجا داریم زحمت میکشیم. بعد کربناشو میشماره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14. اونی که خیلی دیگه تازه کاره هیدروژن ها رو هم میشماره 1 2 3 دیگه. بذار من اونقدر تازه کارا رو اصلا نگم دیگه. یه لول بالاتر میگه آقا آلکان دیگه 30 14 2 به علاوه 2 میشه هیدروژناش 2 برابر میکنه میشه 28 تا به علاوه 2 میکنه میشه 30 تا. درسته؟ این چه کاریه بابا؟ بیا مگه بوتان نیست؟ بوتان 34 مگه نیست؟ مگه نمیگه به ازای هر هیدروژن کربن گذاشتیم؟ خب یعنی 10 تا کربن به این 4 اضافه میشه 30 14. هیدروژنش هم که با همون فرمول آلکان میره دیگه میشه 30 تا. نیاز به کشیدن نداری اصلا که. پاک میخوام بکنم اصلا ولش کن. چیه آبروریزیه؟ این چند تا کربن داره؟ من حتی اینجا رو هم نمیشمرم، حال نمیکنم. وقتی نوشته اونجا واسه من فارسی، من واسه بشمرم که حتی احتمال خطا هم شاید وجود داشته باشه. اینجا نوشته. آقا من تنبلم تو شیمی. این نونان یعنی 9 تا، 5 تا متین یعنی 5 تا کربن، اتیل یعنی چی؟ 2 تا کربن. آقا 2 و 5 7 7 و 9 میشه 16. یعنی این یکی 30 16 هاش 2 32 به علاوه 2 میشه 34. اون داش اونم که بود چقدر؟ بیا همین اینو میارم اون چرا پاک 30 14 هاش 30. خب بیا نوک اینو با این بزنم میشه 32. اینو با این بزنم میشه هاش 2 هاش ببخشید 4. 32 هاش 4. اختلاف جرمونشون 32 هاش 4. 2 تا کربن 24 تا. 4 تا هیدروژن میشه 22. 8 تا. جواب گزینه 3. تمام. حل همین سوالات فصل 1. ببین سوال ها رو اگر بخوای راه حل کامل منطقی که همه جا هست و اینا بری حل نکن. جدی میگم سوال حل نکن، چون انقدر وقتتو میگیره نمیارزه. خب درست معمولا بچه‌ها حل میکنن، یعنی تایم به بچه‌ها بدی معمولا اکثرشون درست حل میکنن، ولی تایم زیاد باید بهشون بدی. هیچ جا بهتون تایم زیاد نمیدن سر آزمون. خب بیا اینجوری حل کن دیگه، چی کاری؟ ببین سوالات میگم فصل 1 هم میتونی اونقدر طولانی و مزخرف حل کنی، همه سوالاتش راه آسون داره، یعنی راههایی داره که چشمی میتونی حل کنی و باید تست بزنی اینجوری و سعی کنی همش با راههای کوتاه بری. میدونی من بهتون پیشنهاد میکنم، ببین مثلا مدادتو میگیری میذاری گوشه چشمی تست بزن، یعنی هر چی شد نرو سراغ مداد، یعنی سعی کن همه چی رو چشمی حل کنی. آقا 10 تا 20 تا تست مشخص کن، فقط جواب تست رو مثلا توی یه برگه جدا بگی با مداد بزن. مثلا بنویس گزینه چه میدونم سوال 20 گزینه 3، سوال 22 گزینه فلان، فقط همینو بنویس. خب بقیه رو همه‌شو ذهنی حل کن، ببین چند تاشو درست حل می‌کنی. سعی کن اینجوری حل کنی ببین چقدر پیشرفت می‌کنی. والا اگه در ترکیب زیر فقط شاخه‌های فرعی اتیل را با متیل جایگزین کنیم نام ترکیب حاصل کدام خواهد شد؟ آقا این سوالا رو هم چشمی حل کنیم. ببین این سوالا رو تو سر آزمون سرعتت هم حتی بیشتر میشه اگه بنویسی. خب ولی برای اینکه تسلطت بیشتر شه تو خونه ذهنی حل میتونی اینو ذهنی حل کنی، مشکلی نیست. خب خیلی فسفرت میسوزه، اذیت شاید بشی، ولی خوب میتونی فضا سازی کنی واسه خودت، ببخشید تصویر سازی کنی، قشنگ اون آلکان قشنگ شکلش بیاد تو ذهنت، قشنگ اینو برداری اونو اضافه کنی، از اینجور کارا بکنی و خیلی خفن میشی کم کم. خب بعد همون اگر بیای بنویسی حل کنی خیلی سرعتت زیاد میشه اون موقع. چی داشتیم میگفتیم؟ میگه نام ترکیب فلان، اینو بکشیم. آقا CH3 2 تا به یه C وصله. خب بیا این از این 2 تا به یه C وصله دیگه، 2 تا CH3 به C وصله. بعد میگه یه C دارم که 2 تا CH3 بهش وصله. تا اینجا پس رسم کردیم. حالا اینو میخوام رسم کنم. یه CH میگه داشته باش، میگه 2 تا C2H5 بهش وصل کن. 1 2 درسته؟ خب
این میشه دیگه. درسته؟ چی گفته؟ میگه فقط شاخه فرعی اتیل رو با متیل جایگزین کنیم. اینو یعنی بذار کامل پاک نکنم دیگه. میگه اینو با متیل جایگزین کن. یعنی به جای اتیل بکنیش متیل. حله؟ خب نام ترکیب حاصل چیه؟ کاری داره. از این ور شماره گذاری میشه 2 3 3 4 2 3 3 4 تترامتیل هگزان 2 3 تترامتیل پنتان. آقا کلا چرت و پرت میگه. اینو غلطه دیگه. چی جواب گزینه همین دو. همینجا بود من اینو خوندم و اینم جواب شد. سوالات فصل 1 11 بستگی داره چطور حل کنی. میتونه خیلی طولانی باشه، میتونه خیلی سریع حل بشه. آقا بریم سوال 40. فصل 1 12 یه سوال خوشگل، پربار، جالب، زیبا، مطمئن. گنه که در دمای اتاق 1.5 لیتر محلولی که غلظت OH در آن برابر 1/10 مولار است را با 750 میلی لیتر لوله بازکن مخلوط می‌کند. اگر به کمک این مخلوط بتوانیم 0.3 لیتر از محلول هیدروبرومیک اسید با pH این را به طور کامل خنثی کنیم، pH محلول لوله بازکن کدام است؟ خب رسیدیم دوباره به مسائل فصل 1. ببین چی گفته. آقا 1.5 لیتر محلولی که غلظت OH توش اینه. خب راجع به این پس داده هرچی میخوای رو با 750 میلی لیتر لوله باز کن. اینا غلظتش رو خواسته دیگه، یعنی pHش رو خواسته دیگه. درسته؟ اوکی. خب پس راجع به این چیز خاصی به من نگفته، حجمش رو فقط داده، pHش رو میخواد. پس فعلا با این کاری ندارم. اوکی. بعد اینم که باید با این یکی، ببین این مثلا بگیری کلا A اینورو، این مثلا بگیری B، A و B باید با هم مخلوط شن، بعد با این برابر شن دیگه. درسته؟ که با این کامل خنثی بشه دیگه. قبول داری؟ با این قرار خنثی بشه. خب و راجع به این چی به من گفته؟ گفته اینا، گفته انقدر لیتر معلول با pH این. خب راجع به این کامل همه چیزو به من گفته. ببین تو باید تو ذهنت بیاد قشنگ اینو بگی C، مثلا اینو بگیری کلا C. ببین قبول داری A و B باید با هم دیگه C رو خنثی کنن؟ میگه آره. میگه مگه راجع به C همه چیزو نداری؟ بله. خب مول و ایناشو میری به دست میاری، چون من میدونم مول H مثبت با مول OH منفی برابر شه دیگه. اوکی همچین کاری باید بکنیم دیگه. خب اینور مولشو به دست میاری، بعد اینورم از این بیه میتونی به دست بیاری، مولو به دست میاری. خب اینم که داشته باشی ای مجهولت به دست میاد. تمام شد و رفت. یعنی کل مسیر سوال اینه. حالا برو حلش کن. 0.3 لیتر محلول هیدروبرومیک اسید دارم. آقا 0.3 لیتر هیدروبرومیک اسید با pH 15 صدم. pH 15 صدم یعنی کی؟ یعنی یک بالا بوده، تو یقهشو گرفتی 85 صدم کشیدی سمت خودت. 85 صدم کیه؟ 85 کیه؟ 7. درسته؟ 7 ضرب در اون کی بود یقهشو گرفتی؟ 1 بود دیگه. 10 منفی 1 دیگه. 7 بنویس بابا، مرد باش. 7 تموم شد رفت. این غلظت H مثبتشه. تموم شد. چیز تحلیل من تازه انرژی گرفتم. pH این شد، غلظت H مثبت شد. خب آقا مگه مولش رو نمی‌خواستی به دست بیاری؟ بله. mv مساوی است با مول. این mv 0.3 لیتر بیاد. 7 3 تا 21 صدم. آقا این داده شما شده 21 صدمز. حله. خب حالا اون داشمون B رو بریم به دست بیاریم. عرضم حضورت 1.5 لیتر محلول که غلظت OH منفی توش 0.1. خب غلظت OH منفی 0.1 است. ضرب در 1.5 لیتر یعنی 15 دهم لیتر. جواب 15 صدم مول OH منفیته. منها کردن بلدی؟ نه جدی بلدی یا نه؟ بذارین من خوشگل بنویسم. کثیف چقدر؟ A به علاوه B مساوی است با C. درسته؟ این C مگه به دست نیومده 21 صدم؟ مگه B رو الان به دست نیاوردی 15 صدم؟ شما که انقدر زرنگی به من بگو A چنده؟ من میگم 6 صدم. A 6 صدم مول OH منفی داره. قبول داری؟ میگه بله. میگم 6 صدم مول مگه نیست؟ میگه بله. میگم حجمش مگه خودش بد نگفته 750 میلی لیتر؟ میگه بله. میگم 6 صدم بر روی 750 میلی لیتر چقدر سخت عددش. 3/4 لیتر دیگه. 3/4 میشه 750 میلی لیتر. 3/4 لیتر 75 صدم. 3/4. آقا 3 4 میپره میره بالا، میره اونور.
این برادران بزرگوار رو میزنید و 4 تا 8 صدم. 8 صدم مولار مول بر لیتر. 8 صدم مولار شما غلظت اون لوله بازکنت. خب اسیدش هم که قویه دیگه، درسته؟ پس اصلا OH منفیش هم همینقدر، مگه پی اچش رو نخواسته. ها 800 OH من پی او هاشش رو به دست بیار، از اون ور بزن پی اچش به دست میاد دیگه، کاری مگه داره؟ بابا 8 ضرب در 10 تا منفی 2 مگه نیست؟ 8 مگه نمیشه 3 ضرب در 3 ضرب در 3؟ درست چیز 2 ضرب در 2 ضرب در 2. بله. مگه نمیشه 3 دهم 3 دهم 3 دهم؟ یعنی یه 2 بالاه 3 تا 3 دهم یقه‌شو میگیرن میکشن پایین، یعنی 9 دهم میکشنش پایین. از 2 9 دهم بیای پایین میشه 1 و 1. دادا پی او هاش 1 و 1 باشد، پی اچ مساوی است با از 14 1 کم کن میشه 13. یه دهم هم کم کن 12. جواب گزینه 1. سوال رو خوشگل حل کردیم. ببین زیبا جادار مطمئن حل شد. خداوکیلی قشنگ. کسری بنویسی اینه. حالا یه جاهایی مثلا این ضرب 10 به توان منفی 3 نمیدونم فلان، این اینجوری میکنی، این رو تقسیم بر اون میکنی، اینقدر کارهای عجیب میکنن من نمیفهمم، جدی میگم من متوجه نمیشم اونا رو. من چون بلد نیستم اونجوری، حالت راهنمایی مثلا در حد راهنمایی حل میکنم، ساده حل میکنم خودم بفهمم. حله. آقا مخلصیم. این از تحلیل چیزی که 14. چیزی که 15 رو امیدوارم خوب بدید، قراره یه مقدار سخت‌تر باشه و همین دیگه. یعنی کل این سوال 40 که فصل 1 12 بود به اندازه مثلا 5 تا سوال فصل 1 11 فکر کنم وقت گرفت از ما. ولی خب همین دیگه، چی بگیم. آقا خسته نباشید، خدا نگهدار. مگه حتما باید حرف بزنی آخر ویدیو؟ خدا